خیلی از دوستان ابتکار میدن، نمیدونم یخ میریزن اینجا، آب میدن از چشمه‌های سبلان و اردبیل میارن میریزن. برند امریکایی نگم برات. اینجا پرچم یونایتد استیت خورده، یو اس ای. برای بروبیستا این اتفاقا کتیه ما بروبیستا. سلام بر همه عزیزان، حاج محمد اومده با تادی. تادی چیست؟ تادی یا کولد برو که حالا اسم دستگاه این تادی، تانک خیلی مشتی و خفنیه. نیم براتا 20 لیتر مک توش محتویات مایع جا میشه و یه قهوه سرددم نابل محمدی میده بیرون این دستگاه تو این تانکر خفن و خیلی بوی بهشت میده توش. بریم که ببینیم آقا اصلا تادی چی هستش، چرا بهش میگن تادی، از کجا اومده و نوشیدنی تادی چیست که همه دیوانه اوست. بچه‌ها این دستگاهی که می‌بینید توش تادیه و حالا خیلی‌ها شاید براشون سوال پیش بیاد که کولد برو چه فرقی با تادی داره. جفتش یکیه. هر قهوه‌ای که از روش سرددم برای رسیدن به عصارش استفاده کنید میشه کولد برو یا قهوه سرددم. حالا چه از این تادی استفاده کنید که اسم دستگاه اینه، یا یه سری تاور هستش که قهوه رو قرار میدید آب قرار میدید چکه میکنه، اکستراکشن نهایی به شما میده. تمامی این قهوه اصطلاحاً میشه کولد برو. حالا اسم این روش و دستگاه تادیه، اسم برندش که آقای تاد سیمپسون اینو کار اداریش رو انجام دادن و به اسم خودشون گذاشته تاد سیمپسون. و حالا نوشیدنی تادی از کجا آمده است حاج محمد؟ زمانهای خیلی قدیم 1786 خیلی قدیم انگلیسی‌ها نوشیدنی تادی رو میبرن کجا؟ هند. و اصلا قدیم تادی یا الان امروزش میگیم تادی به خاطر این دستگاه آقای تاد کار یالا مشاهده‌اش رو انجام داده. این نوشیدنی خیلی زمان قدیم تو هند که اصطلاحاً بهش میگن پالم سپ، فرمنتد پالم سپ، عصاره شیره خرما رو میگرفتن تو هند، انگلیس‌ها اومده بودن اونجا و اسمش تادی بوده. از این عصاره و شهد با الکل و آب داغ و یه سری سیروپ میروپ بهش اد می‌کردن، افسودنی‌ها می‌زدن بر بدن، دارچین مارچین و اسپایس و اینا، یه چیز توپ بوده تو زمان خودش. تاریخچه این اسم تادی برای اون زمان تو هند، یه شهر خیلی خفنیه تو هند به اسم کرلا، جنوب هنده. تقریبا بالای این شهر هم مزرعه پزرعه‌های ناب قهوه وجود داره نزدیک کرلا میگن خودشون. اتفاقا بچه‌های خیلی توپی داره، من اینجا با چند تاشون رفیقم بچه‌های کرلا و از همینجا بهشون میگم کساهه و خیلی آدمای با عشقین. واقعا هندیا ناب درجه یک توپ عشقین و این تادی برمیگرده به اون زمان که اونا میزدن اون موقع از شیره درخت خرما میکسش میکردن و بر بدن و میرفتن بالا، ولی توش قهوه‌ای وجود نداشته تا زمانی که آقای تاد سیمپسون میادش تو پرو بوده رو ارتفاعات، نوشیدنی داستان کولد برو و قهوه رو به صورت گرم میزنه و میره تو این فکر که آقا ما ببینیم خودمون درست کنیم، فراوری بدیم بیرون، چه خروجی میشه گرفت و میره تو اون فاز که بعدش میاد این دستگاه رو میزنه. این تانکر امروزه مدل‌های مختلفی داره، استیلش از خیلی بزرگ، نسخه‌های انقدیش از کوچولو، زیرش چوب پنبه میخوره، یه فیلتر خیلی ناب میخوره اینجا، یعنی کوچیکاشو بچه‌ها دیده باشن پلاستیکیه، این فیلتر میخوره کفش، یه دونه چوب پنبه میخوره زیر این، قهوه و آب و هر چی بخواید میریزید درش میبندید میذارید یخچال تا موعدش برسه. بچه‌ها تایم تادی به صورت کلی بستگی به رسیپیتون داره، از 12 ساعت 24 ساعت یه سری 36 ساعت، بستگی به اون رسیپی که شما می‌بندید. بایدی وجود نداره که بگی آقا این حتما باید این باشه، بستگی به قهوه‌ای که استفاده می‌کنید داره که شما می‌خواید آقا از چه قهوه‌ای بزنید تو این، چه پروفایلی ببندید، یک به چند و چه جوری ببرید جلو. ولی این تادی بزرگ چیزی که الان من میخوام در نظر گرفتم ببندم پروفایلو، میخوام الان تقریبا از 10 لیتر آب استفاده کنم و 1 کیلوگرم قهوه، تقریبا میشه 1 به 10. حالا شما میتونی 1 به 8 بزنی، بستگی به قهوت داره، میتونی 1 به 12 بزنی و حتی میتونی کمتر هم بزنی. یعنی چی؟ یعنی اینکه این نوشیدنی سنگین‌تری این تو درست کنی، یا 1 به 4 بزنی، 1 به 3 بزنی، از یوویش بزنی، یه نوشیدنی غلیظ درست کنی و اون نوشیدنی غلیظ و غلظت بالا رو بهش آب اضافه کنی یا تو اون بیوریج رو داستانی که میخوای استفاده کنی اد کنی، به عنوان شهد اینو استفاده کنی و رقیقش کنی. ولی این رسیپی که من الان دارم میبندم این رقیق شده است، یعنی شما دیگه نیازی نداره عرضم به خدمتتون مقدار خیلی کمی مثلا 30 ml وردارید بریزید، خیلی قوی نیستش، میتونی از این به راحتی 100 ml 80 ml استفاده کنی تو اون نوشیدنی که میخوای و همینا رو ما تو بطری میکنیم، بطری کوچیک مثلا 200 ml 300 ml 150 بستگی به اون چیزی که داره. شما میتونید مستقیم میل کنید، نیازی به افزودن چیز دیگه ای نداره. خودتون میتونید این نوشیدنی رو چه بدونم بهش آب گازدار اضافه کنید، لیمو اضافه کنید، آب میوه اضافه کنید، الکل اضافه کنید و حالش رو ببرید. حاج محمد اولین کاری که باید بکنیم که این فیلتری که میبینید جنس خیلی نابل محمدی داره، این تو ما میایم فیلتر کاغذی میذاریم، این خودش یه سری فیلتراسیون داره ولی ما میایم توش یه دونه کاغذ میذاریم. از این فیلتر
کارو ببین به مولا. میدین کجاست؟ کجا؟ USA. برند امریکایی نگم برات. اینجا پرچم یونایتد استیت خورده. USA. برای بروبیستا. این اتفاقا کتریای ما هم بروبیستا. این فیلتر تادیه بچه‌ها که داخل این مخزن اتفاقا روش هم عکسشو زده که نحوه استفاده فیلتر. این بسته بندی که شما می‌بینید 50 تا فیلتر داره پیپل کولد برو و برای کولد برو این هم که نحوه گذاشتنشه تمامی توضیحاتشو داره. زده که این اصلا بدون هیچ گونه بو natural odor and taste بویی و داستانی نداره و دیزاین شده برای کولد برو حلالش باشه. و ما میایم ببینیم که چجوری به دستگاه ما خورونده خواهد شد. این یه دونه فیلتراشه بچه‌ها که شما با این صورت باز می‌کنید. شبیه چیزه کیسه جار برقیه. اینجوری مثلا می‌تونید بکنید کلت بکشی کلت. این فیلتر رو شما میذارید داخل. باز این داستان مثل شبیه ایروپرسه. شما بچه‌ها که تو ایروپرس مسابقه و اینا شرکت میکنن یه دونه این فیلترها میذاره مثلا کاغذی، روش یه دونه فلزی میذاره، یه دونه دیگه اینا میذاره به مولا. این کیکای چند لایه. شما بستگی اون خروجی که میخوای بگیری چقدر شفاف باشه، چقدر سنگین باشه، هم میتونی قهوه‌ای که انتخاب کنی رو بررسی کنی. چون به صورت کلی دوستان عزیز قهوه نچرال بادی بیشتری داره از واشت. شما باید بررسی کنی که آقا تو تادی میخوای چی بزنی و چه خروجی بگیری. این دستگاه خروجی که به شما میده یه قهوه پرتراوت خفن، فلیورها مشخص، حال میکنی و در عین سنگینی خیلی پرتراوته. قشنگ عشق میکنی. کافئین تا به مولا تا اینجا بالا، تراوت، بازه طعمی. اگه از قهوه خوب توش استفاده کنی عشق میکنی. پس حاج محمد از 2 تا فیلتر استفاده میکنه. دومین فیلتر هم میزنم اینجا. میگم بستگی باز به رسیپیتون داره، چقدر میخواید شفاف باشه، چقدر شفاف نباشه. میدونید از قهوه نچرال استفاده کنید، بادی بیشتر، گفتم واشت کمتر. این قهوه یکی از میکسای ناب محمدی، واقعا قهوه خفنیه. برای کمپانی خودمونه. این کمپانی من اینجا کار میکنم خودمونه، برای بابام نیستش ولی کمپانی بابامون تهرانه. بعد بچه‌ها قهوه‌ای که باید آسیاب کنید فیت دستگاه کولد برو بشه از درشت‌ترین حالت ممکن استفاده کنید. یعنی اگه EK43 دارید یا هر گرایندر دیگه بذارید رو کورس. Put it on the courses size. بذارید روی درشت‌ترین حالت. اوکی؟ اینو میایید میذاریم رو کورس ترین حالت. میره داخل لوله به این حالت و قهوه رو حاج محمد اد میکنه. منتظر میمونیم تا گرایندر بو رو ببین. اوف بوش دیوونم کرد. حالا شاید سوال براتون پیش بیاد که حاج محمد این چه قهوه‌ای داری میزنی؟ الان بهتون میگم. این یه بلند خیلی نابیه بچه‌ها. از 3 تا قهوه تشکیل شده. بگم اولیش کلمبیاه، دومیش اتیوپیه، سومیش اگه بگی جایزه میدم. سومیش بچه‌ها برای کشور پرو هستش و این حاج محمد یه میکسی درست کرده که در عین تراوت بالا و خیلی فرگرنسش رو که بو کنی دیوونه میشی. در عین حال که شما این نوشیدنی رو مینوشی، یه نوشیدنی خیلی سیلکی، خوشمزه، وایبرنت، پرتراوت میزنی بر بدن. در عین حال سعی کردم بادی و اسیدیتی و کلا فلیورها رو بالانس نگه دارم و این قهوه میکس شده است. 3 تاشو من میکس کرده بودم تو این پاکت 1 کیلویی طبق اون نسبتی که خودم میخوام، طبق اون طعمی که دوست داشتم، یعنی تست شده، حال کردیم، قرار دادم و الان فیلتر آماده است. میریم سراغ قرار دادنش داخل ظرف. ما اینجا فیلتر داریم، اینا نمدیه. این جنسی که اینجا هستش من تو تهران کلوفترش رو کار میکردم، خیلی بهتر بود. بهتر اینه که قبل اینکه بذاریدش این تو، کجا بذاریدش؟ اگه گفتی حاج محمد اینو توی یه دونه ظرف آب خنک بذاریدش تو یخچال، چون چند بارم استفاده میشه، یعنی یه بار مصرف نیستش، میتونید ازش استفاده کنید تا موقعی که رنگش خیلی عوض نشه. ولی این فیلترها یه بار مصرفه، بعد استفاده میندازیدش میره. این اگه تو آب خنک باشه توی یخچال، توی این قسمت از اینجا، و قبل استفاده حتما میشوریمش که بوی خاص و چیزی نداشته باشه. بعد اینجا قرارش میدیم. اینجا بچه‌ها یه دونه گردالی داره، این پشت، این ته میبینید مشکیه. یه جای گرد داره فیکس، دقیقاً پشت این و ستون اینجا که قراره
این فیلتر اونجا قرار میگیره. نمد حاج محمد میذاره. این قسمت هم که بهتون نشون داده بودم خودش کلی فیلتر فلزی داره اینجا، یه فیلتراسیون انجام میده، زیرش هم داره، کفش و اینا همه جا قهوه برنگرده به صورت حاج محمد و اینو به این صورت قرارش میدید اینجا تا بره برای اکستراکشن. و موقعی هم که آماده میشه بعد 24 ساعت 36 ساعت 12 ساعت بستگی پروفایلتون به این حالت شما قرارش میدید. این بالا میمونه، همه محتویات خارج میشه چون این آب و قهوه تو هم دیگه. اینو میذاری این بالا، قشنگ همه محتویات میریزه اینجا، شما این سوشی دردن خارج میکنید. حاج محمد چون بچه خیلی منظمی از قبل تمامی آبا رو آماده کرد و طبق پروفایلی که بهتون گفتم میخوام از چقدر اگه گفتی از 10 لیتر آب استفاده کنم. 2 تا 3 لیتر 2 تا 2 لیتر میشه 10 لیتر و آبو چک کنیم همیشه اینجا بسته باشه، وا نکنید میریزه بیرون. آبو بچه‌ها به آرومی اد میکنید روش. خیلی از دوستان ابتکار میدن، نمیدونم یخ میریزن اینجا، آب میدن از چشمه‌های سبلان و اردبیل میارن میریزن، آبای طعمدار. بچه آبی که باید استفاده کنید برای کولد برو TDS رو خواهش میکنم چک کنید. بین 100 110 تا 120 اوکیه، 90 هم بود اوکیه، ولی بین 100 تا 120 باشه بهتره. آبتون حتما آب پاکیزه‌ای باشه، بدون بو، بدون هیچ افزودنی. خیلی از دوستان میان مثلا میوه و چه بدونم ارزم بخیر مثلا لیمو ترش و توت فرنگی و اینا تو این تاورا دیدید قرار میدن چکه یا میاد پایین. نمیگم کار اشتباهیه، طعم باحالی میده ولی خب افزودنی اضافه کرد. الان تو اینم من سیروپ کارامل بریزم خیلی خوشمزه میشه، یا سیروپ مثلا وانیل بزنم خیلی خوب میشه. مثلا بیام من شیشه رو بردارم اینجوری بریزم توش، مثلا این سیروپو اینجوری بردارم آجان اینجوری کنه بریزه توش، طعم میگیره میدونی. ولی اون واقعیت خود قهوه میره کنار. ما میتونیم اورجینال کلاسیک دمش کنیم و هر مشتری خواستش اکستراکشن اون میوه و اون سیروپو بهش اضافه کنیم با 2 تا پارچ مدل آب کامل اد شده. شما میبینید که از این قسمت ها داره میاد آب تا مخزن پرشه و شکل بگیره. خب بعد اینکه دم کردن کامل انجام شدش و این پروسس انجام شد، این در فیلتر هم میبندم، کولد برو رو میذاریم و این حالت فیکسش میکنیم. این ممکنه تو هر یخچالی جا نشه، یعنی شما نتونی بذاریدش تو فریج، ولی اگه توی یخچال بزرگ یعنی دسترسی ندارید که اینو قرار بدید، یا باید از سایز کوچیک‌تر استفاده کنید که داخل یخچال میره، یا باید یه اتاقی داشته باشید که ما اینجا داریم به اسم کولد برو روم. تو کولد برو روم فضا جوری تعبیه شده که حالا ACI زیادی هستن، لهجه امریکن گرفتم، ACI زیادی دارن و هوای خنک میاد کامل اینو پوشش میده. تنظیم دما این یخچال اون اتاق کاملا ایزوله است بدون هیچ بویی، باید کاملا ترتمیز و منظم باشه چون این به راحتی کپک میزنه اگه اینجوری بخواد تو اون فضا رها بشه. و باید تو اتاق ترتمیز قرار گرفته بشه، تو دمای خنک بمونه. بستگی اون ساعتش 24 ساعت 36 ساعت. بعد اینکه تایمش رسید زمان اکستراکشن قهوه هستش و ما کل محتویات رو خالی میکنیم. عین ویدیوی فرنچ پرس نمیذاریم چیزی توش بمونه. بعد اینکه تایم اکستراکشنش رسید هر چی محتویات این تو هستش خارج میشه، پک میشه، پلمپ میشه و میره توی یخچال و آماده سرو میشه. و دوستان عزیز، نوشیدنی نابی که میتونید با تادی بزنید یا کولد برو، میتونید با آب میوه‌های فرش استفاده کنید مثل آب لیمو یا خود لیمو، سودا، تونیک واتر، آب پرتقال، سیروپ‌های وانیل، کارامل، از اینا میتونید استفاده کنید، میکس کنید. هم به صورت شیک شده هم به صورت جدا میتونید بزنید، حالش رو ببرید. یه سری دستگاه سوداساز و گازدار کننده هستن، برند آیسای برند خوبیه، تو اونا میتونید بریزید، شیک کنید، بزنید بر بدن و نوشیدنی خفن کافئین داره، فرش، طعم نابی داشته باشید با دم افزار کولد برو که این حالا برند تادی بود استفاده کردید. امیدوارم حالش رو برده باشید. خدافظ.